بیبی گرل یک درام فوق‌العاده پیچیده با یک فرم خیلی دقیقه که اگر نکته‌های عمیق روانشناسیش رو ندونیم، اگر ندونیم به واسطه تدوین و فیلمنامه دقیقش چطوری داره داستان رو به ما میگه، بعیده بفهمیمش و بعیده ازش لذت ببریم. این ویدیو رو تماشا کنین که میخوام خیلی از کدهای این فیلم رو توضیح بدم. سلام، باعث افتخار منه که این ویدیو از سینمازیس رو برای تماشا انتخاب کردین. بدون معطلی بریم سراغ موشکافی دقیق فیلم بیبی گرل یا ملوسک. این سکانس خیلی مهمه. رومی که مدیر عامل یک شرکته که کلی کارمند داره و اتفاقا خیلی از کارهاش توسط ربات‌ها و ماشین‌ها انجام میشن، کنترل زیادی روی خیلی ها و خیلی چیزها داره. حتی دستیارش از اون یه بت ساخته چون نمونه خوبی برای یه زن قدرتمنده. اما اینجا با حمله این سگ سیاه و ترس زیادی که به جون رومی میفته، یه چیز مهمی پیش میاد. ساموئل با یه سوت و یه شکلات سگ رو به سمت خودش میکشونه و رومی رو نجات میده. انگار اولین مواجهه رومی با ساموئل با حضور سگی که به راحتی رام پسر میشه برای رومی خیلی اروتیکه و همونجا نسبت به اون میل جنسی پیدا میکنه. این در حالیه که ما قبلا دیدیم که رومی توی رابطه زناشویی با شوهرش جیکوب به اورگاسم نمیرسه و با دیدن یه ویدئوی پورنوگرافی که توی اون زن برده جنسی مرد خودارضایی میکنه. حالا توی این صحنه اون حد از ترس با اون شخصیت قدرتمند در تقابل قرار میگیره. ساموئل به عنوان کسی که میتونه این موقعیت بحرانی رو کنترل کنه، انگار یک میل درونی رومی رو بیدار میکنه. تناقضی که رومی از اون رنج میبره، یعنی میل به تسلط و قدرت توی زندگی اجتماعی در تضاد با میل به تحت تسلط قرار گرفتن یا سابمیشن توی زندگی خصوصی یا جنسیش. رومی که همش دیگران رو کنترل میکنه توی این صحنه احساس میکنه که تحت کنترل یکی دیگه قرار گرفته و از این وضعیت لذت جنسی میبره. توی این صحنه رومی داره یه ویدیو در مورد شرکت ضبط میکنه و منتورش بهش میگه هیچ وقت ضعف رو به خودت نسبت نده، بار منفی داره. یعنی توی شرکت داره یه تصویر مسلط و قدرتمند از رومی ساخته میشه. رومی هم به خوبی از پس این نقش بر اومده، اما از راه سرکوب بخشی از وجودش به این مقام رسیده. حالا بعد از اون صحنه سگ سیاه، توی این صحنه دوباره صحبت از سگ به میون میاد. رومی میپرسه چطوری سگ رو رام کردی؟ ساموئل جواب میده با یه آب نبات. بعد یه جمله میگه که خیلی مهمه. از رومی میپرسه تو هم آب نبات میخوای؟ یعنی ساموئل خیلی سریع این میل درونی رومی رو تشخیص داده و داره بهش میگه تو هم دوست داری رام بشی. برای فهم شیمی که بین این دو نفر به وجود میاد، باید به خوبی شخصیت‌های اونها رو و کدهای مهمی که فیلم درباره این دوتا به ما میده رو به خوبی بررسی کنیم که کاریه که میخوام توی بخش بعدی انجام بدم. قبل اینکه وارد بخش بعدی بشیم، باید بگم توی این کانال من فیلم و سریال ها رو از منظری بررسی میکنم که بهمون کمک کنن جهانی رو که توش زندگی میکنیم بهتر درک کنیم. فیلم ها امروز یکی از رسانه‌های مهم اندیشیدن هستن و چون دارن به جهان ما شکل میدن، فهم این فیلم ها از این منظر به درک زندگی امروز کمک زیادی میکنه. پس میتونین کانال رو سابسکرایب کنین که به ویدیوهای بعدی و قبلی دسترسی داشته باشین. بریم برای ادامه. ساموئل خیلی سریع محبوب جمع میشه، مخصوصا زنها رو سریع به خودش جلب میکنه. یه جورای قدرت اغواگری داره. توی خونه رومی هم که میاد سریع با خانواده‌اش صمیمی میشه. این قدرت از کجا میاد؟ از اینکه میتونه درون آدم‌ها رو خیلی خوب تشخیص بده. قابلیت درک بالای آدم‌ها رو داره. وقتی با دستیار رومی توی رابطه رفته، به رومی میگه من با اون یه شخصیتم، با تو یه شخصیت دیگه. یا اینجا ببینین چقدر راحت با جیکوب شوهر رومی همزاد پنداری میکنه و اون رو آروم میکنه. اینجا بعد از عشق بازی طولانی به رومی میگه من گاهی از خودم میترسم که انقدر راحت درون آدم‌ها برای من هویدا میشه، یا اینکه با هر کسی میتونم همونطور که میخواد ارتباط بگیرم. دو تا زن به طور مشخص جذب ساموئل میشن که هر دو به دنبال تبدیل شدن به زنان قدرتمند هستن. برای فهم رابطه عجیب بین ساموئل و رومی باید دو تا مفهوم مهم رو براتون باز کنم: آنیما و آنیموس. آنیما جنبه زنانه روان مردهاست و آنیموس جنبه مردانه روان زنها.
یعنی حالا که علم جدید میگه جنسیت یه آموزه فرهنگی که جامعه توی ذهن ما ایجاد کرده و خیلی به فیزیولوژی یا مغز ما ربطی نداره، میفهمیم ما درگیر ذهنیت‌های زنانه و مردانه هستیم. بنابراین بعیده با این تعریف کسی رو بتونیم پیدا بکنیم که 100% مرد یا 100% زن باشه. بخشی از تفاوت‌های شخصیتی ما برمیگرده به همین ترکیب بین جنبه زنانه و مردانه وجودمون. اون صفت‌هایی که به آنیما نسبت میدن خلاقیت، شهود و ارتباطات عاطفیه و اون صفاتی هم که به آنیموس نسبت میدن منطق و اراده و اقتداره. یعنی توی تاریخ اون وظایف و نقش‌هایی که برای مردها تعیین شده باعث میشه جنبه‌های از ذهنشون قوی بشه و جنبه‌های دیگه ضعیف باقی بمونن و همینطور برای زنها. ذهن یکیه، رویه‌های تاریخی و عرف‌های اجتماعی باعث شدن مردها از بخشی از ذهنشون استفاده کنن و زنها از بخش‌های دیگه. فکر کنم متوجه شدین چی میخوام بگم. آره، سموئل مشخصاً آنیمای خیلی قوی داره و رومی آنیموس قوی. خب وقتی هم تعادل نباشه اون بخشی که سرکوب شده یک روز قد علم میکنه. رومی به عنوان زنی با آنیموس مسلط توی دنیای اجتماعی و کاریش موفقه، اما زندگی عاطفی و جنسیش نشون میده که تعادل روانیش به هم خورده. رابطش با سموئل اونو به میل ناخودآگاهش برای تجربه جنبه‌ای از وجودش آشنا میکنه. این رابطه میتونه مرحله‌ای از فرایند خود شدن رومی باشه، مسیری برای رسیدن به تعادل. سموئل با تسلطی که روی جنبه‌های اغواگرانش داره، رومی رو به بازشناسی نیازهای سرکوب شدهش هدایت میکنه. حالا ببینیم شکل تدوین این فیلم چقدر ماهرانه ما رو به سمت رابطه بین این دوتا و دوگانگی شخصیت رومی هدایت میکنه. Hey, how'd you get that dog to calm down? I gave it a cookie. You always have cookies on you. Why do you want one? بعد از صحنه که سموئل از رومی میخواد جلساتشون رو ادامه بدن و اون میپذیره، پیش شوهرش میره که در حال کارگردانی نمایشنامه هدا گابلره، یه نمایشنامه معروف از هنریک ایبسن که اون هم کاراکتر اصلیش زنیه که به دنبال کنترل، تسلط و قدرته. میخواد کاراکترهای مرد رو به بازی بگیره تا از ملال روزمرگی خلاص بشه، اما رومی مسیری برعکس هدا رو میره. اون از اجبار تسلط که جامعه روی دوش اون گذاشته خسته است. حالا چرا دقیقاً بعد از اینکه قبول میکنه جلسات رو با سموئل ادامه بده میره سر تمرین‌های جیکوب، اون هم بعد از مدت‌ها، به خاطر اینکه همین دوگانگی برجسته بشه. توی این صحنه که اولین اجرای نمایش جیکوب هست، برخلاف خواسته شوهرش زود نمایش رو ترک میکنه تا بره دفتر سموئل رو ببینه. خب اینها توی این هتل هم رو میبینن و سلسله روابط جنسیشون شروع میشه. بعد از اینکه اینجا چون سموئل به خونه رومی اومده با هم دعواشون میشه، اتفاق جالبی توی فرم فیلم میفته. سکانسی میبینیم که خیلی شبیه به صحنه ابتدایی فیلم هست که میخواد روزمرگی رومی رو نشون بده. انگار با این تکنیک داره به ما میگه که رومی از این وضعیت خلاص شد و تصمیم گرفت که به همون زندگی قبلیش برگرده، همون که جامعه میخواد. با این تکنیک تدوین داره درونیات کاراکتر رو به ما خیلی خوب نشون میده. یعنی اینکه رومی دوست داره از این وضعیت پرتنش خلاص بشه و برگرده به زندگی قبلیش، اما بعد از اینکه سموئل تهدید میکنه این قضیه رابطه رو توی شرکت علنی میکنه و این هویت اجتماعی قدرتمند رومی تهدید میشه، دوباره اون دوگانگی شخصیت برمیگرده. باز اینجا این سکانس تراپی رفتن رومی که اول فیلم دیدیم تکرار میشه. یعنی فیلم داره به نوعی به واسطه این تکرارها وضعیت قبلی و بعدی رومی رو مدام به ما یادآوری میکنه. اینکه در ابتدا با توجه به اینکه خبر داره از این جنبه از وجودش، تراپی میره که اون رو سرکوب بکنه، به همین شخصیت مسلط برگرده، اما وقتی دوباره اون روابط به وجود میاد، بار دیگه فیلم این تراپی رفتن رو به ما نشون میده تا به ما بفهمونه که رومی میخواد برگرده به همون شخصیت مسلط. بعد از این باز تکرار صحنه عشق بازی که اول فیلم دیدیم هست، اما این بار با یک تفاوت بزرگ. رومی صریحاً میگه توی رابطش با جیکوب تا حالا به اورگاسم نرسیده.
رابطه برقرار نمیشه و شبانه به باری میره که سموئل کار میکنه، اما سموئل حاضر نمیشه با اون حرف بزنه یا خلوت کنه. صبح روز بعد به جیکوب میگه حرفای دیشب جدی نبود، اما جیکوب باور نمیکنه. یک تکرار دیگه هم توی فیلمنامه و تدوین شاهد هستیم. وقتی سموئل حاضر میشه دوباره رومی رو ببینه، به همون جایی برمیگردیم که اولین بار اینا هم رو دوتایی دیدن، اما این بار همه چی برعکسه. بار اول این سموئله که منتظر رومی نشسته، اما اینجا رومی منتظر اونه. اولین بار رومی وارد میشه و میگه 7 دقیقه بیشتر وقت نداری. این بار سموئل این دیالوگ رو میگه. بعد از این صحنه که رومی قبول میکنه هر چی سموئل بگه میپذیره و دیگه کلن از قید قدرت و تسلط میگذره، دیگه از این تکرارها خبری نمیشه تا انتهای فیلم که سر جای خودش توضیح میدم. حالا میخوام به 3 تا کد مهم بپردازم که برای اکثر مخاطبها ممکنه مبهم باقی مونده باشن. کد اول، توی این صحنه سموئل میگه بیا برای رابطه‌مون یه اسم رمز انتخاب کنیم و رومی اسم رمز رو میذاره جیکوب، اسم شوهرش. اما به نظر من اینجا فیلم داره از داستان پشت اسم جیکوب استفاده میکنه. توی انجیل یه روایت در مورد جیکوب هست که به موقعیت رومی توی این فیلم رنگ خاصی میده. جیکوب یا یعقوب پسر اسحاقه، نوه ابراهیم نبی. اسحاق میخواد به نوعی برکت خودش یا همون مقام پیامبری رو به پسر بزرگتر بده، اما همسر اسحاق تمایل داره این برکت به جیکوب برسه. چون اسحاق بیماره و چشماش درست نمیبینه، مادر جیکوب پوستین گوسفند تن جیکوب میکنه و اون رو جای برادر بزرگتر به اتاق پدر میفرسته و اسحاق برکت پیامبری رو به اون میده. یعنی جیکوب هویت خودش رو تغییر میده و خودش رو جای چیزی که نیست جا میزنه. خب این دقیقاً موقعیت رومی نیست؟ پشت این ظاهر قدرتمند، رومی توی روابط خصوصیش میخواد تسلط پذیر باشه و از این طریق تعادل رو به وجودش برگردونه. توی این صحنه رومی به جیکوب میگه من یه زن عادی نیستم. منظورش اینه که به خوبی تناقض درونیش رو داره تشخیص میده و تعارض بین این ظاهر اربابی و باطنی که دوست داره برده جنسی باشه تشخیص میده. برای همینه که با کروات تحریک میشه. 2 بار هم توی این فیلم به این قضیه اشاره میشه. کروات مثل قلاده است، مثل افساری که رومی تمایل داره توی رابطه جنسی به دست دیگری بسپاره. حالا بریم سراغ کد دوم. توی این صحنه دستیار رومی بهش میگه اسمت خیلی عجیبه و رومی میگه من توی یک فضای قبیله طور به دنیا اومدم و رئیس کالت یا قبیله اسمم رو انتخاب کرده. این اولا اشاره داره به همون حالت کهن الگویی آنیما و آنیموس و هم اشاره‌ای به نرمال نبودن رومی، ولی اشاره مهمتری هم هست و اون اینه که رومی عقبه سنتی داره و توی خصوصی ترین روابطش میخواد مثل زنهای قدیم و سنتی در مقام انفعال باشه، یعنی خودش رو به دست دیگری بسپاره. و حالا کد سوم که این دختر رومیه، دختری که هم جنسخواهه و رابطه رومی در ابتدای فیلم با اون خیلی خوب نیست، اما با تجربه‌ای که رومی از سر میگذرونه و قابلیت این رو پیدا میکنه که به اون تعادل برسه و اون سگ سیاه درونش رو به رسمیت بشناسه و بپذیره، رابطش با دخترش هم ترمیم میشه. توی این صحنه جذاب این دختر میاد و مادرش رو شروع به نوازش میکنه. دختری که خودش با بقیه دخترها فرق داره به مادرش میگه اشکال نداره که تو مثل بقیه قدرتمندها نیستی و در درون جایی دوست داری مثل موم توی دست دیگری باشی. این هیچ بد نیست. بعد هم در مورد خیانت میگه، چون خودش هم اخیراً به دوست دخترش خیانت کرده. میگه تو خطا کردی، اما اگر خودت رو ببخشی دیگران هم ممکنه ببخشنت، همونطور که دوست دختر من رو بخشید. اینجا باز هم رابطه قدرت برعکس میشه. به جای اینکه مادر بر دختر تسلط داشته باشه، دختره که تسلط کامل روی مادرش داره و با جملاتش حال رومی رو دگرگون میکنه. بعد از این صحبته که رومی به قدرت واقعی پی میبره، قدرت و شهامت پذیرش همه جنبه‌های وجودی خود، قدرت و شهامت خود شدن، قدرت قبول کردن ضعف. اون متوجه میشه که راهش برای میدون دادن به اون جنبه از وجودش درست نبوده. میتونسته همین جنبه رو با شوهرش داشته باشه اگه از داشتن اون میل خجالت نمیکشیده و اصرار میکرده که میخواد رابطه جنسی با شوهرش شکل متفاوتی داشته باشه.
همون اتفاقی که پایان فیلم میفته. رومی دیگه خجالت نمیکشه که چون جامعه اون رو به عنوان زنی قدرتمند میشناسه توی لحظات خصوصی زندگیش طور دیگه ای باشه. اینطوری این رابطه تروماتیک به رومی کمک میکنه که به تعادل روانی برسه و فیلم پایانی متعادل داشته باشه، نه تراژیک. و اینجا تصاویر ذهنی رومی به ما نشون داده میشه که باز تکرار صحنه هتل هستن، ولی با این تفاوت که به جای رومی اون سگ سیاه رو میبینیم. داره به ما میگه که حالا با این رابطه جنسی که با جیکوب برقرار کرده کاملا حس اون سگ سیاه رو داره، این که رام دیگری شده و از این لذت میبره، اما این بار بدون اینکه از این سگ سیاه یا اون جنبه متناقض درونیش بترسه. نباید به اشتباه این فیلم رو یک فیلم فمینیستی در نظر بگیریم. اشاره‌ای که فیلم به نمایشنامه‌های ایبسن داره، اول با هدا گابلر، بعدش هم با اسمی که انتخاب کرده که توی نمایشنامه عروسک خانه می‌بینیم و اون ملوسکه که توی اون نورا از توروالد گله میکنه که چرا من با این اسم ملوسک، پرنده کوچیک من و اینجور چیزها خطاب میکنی. در واقع داره با این اسم دوباره به ایبسن اشاره میکنه و این اشاره درسته، چون ایبسن هم اصرار داشت که نمایشنامه‌هاش فمینیستی خطاب نشن. تلقیش از آدم‌ها فقط انسان بودن بود، نه این تفاوت بین زن و مرد. دستیار رومی یه فمینیست دو آتیشه سنتیه، اما فیلم از اون عبور میکنه و به نوعی دیس میکنه این آدم رو و نشون میده همین دسته‌بندی آدم‌ها به زن و مرد خودش میتونه چقدر به آدم‌ها و جامعه آسیب بزنه. درست‌تر اینه که ما بفهمیم همه ما با نسبت‌های متفاوت هم مردیم و هم زن. اگر به یکی از جنبه‌های وجود خودمون توجه نکنیم یا بدتر سرکوبش کنیم، از حالت تعادل خارج میشیم و به ناخوشنودی میرسیم. شما چی فکر میکنین؟ نظرتون واقعا برای من ارزشمنده. کامنت بگذارین و دمتون هم گرم که کانال سینمازیست رو دنبال میکنین. تا ویدئوهای بعد، خداحافظ.